نمیتونستی پدر و مادرتو راضی کنی؟ تو میتونی خانوادت رو راضی کنی؟ همونطور که تو چاره ای نداری منم چاره ای ندارم. من به میل خودم نیومدم تو این خونه. من هیچ علاقه‌ای به شنیدن این حرفا ندارم. واسه این که منو مسئول همه چی میدونی، برای همین میخوام بهت بگم که من با میل و رضایت خودم تو این خونه نیستم الان. پس چرا یه بهونه‌ای جور نمی‌کنی برگردی بری پیش پدر و مادرت؟ باشه، ولی خودت هم بگو که چه بهونه‌ای بیارم. به همه بگم که یواشکی با یه دختر پشت تلفن حرف میزنی؟ برای همینم میخوای بری چین که اون اونجا منتظرته ها؟ اگه تو مجبوری به این فکر کن که خانوادت دیگه سر یه زن دارن چی میارن؟ سر آرزوهاش، سر تفکراتش، سر ارادهش. واسه همین بهتره هر خشمی که داری رو سر خانواده خودت خالی کنی.